در 2 سال اخیر که 4 بانک تاجیکستان با مشکل مالی روبرو بودند، تاجیک صادرات بانک برای نخستین بار در 3 ماه اول سال 2017 فایده به دست آورده است. صادرات بانک میتواند که طلبات مشتریان را در 1 هفته اجرا کند، زیرا که مبلغ‌های کافی وجود دارد در این زمان. لیکن به خاطر آنکه حجم پولی نقد یا که حجم خیلی میگن ماسه پول در اقتصادیات زیاد نشد که این به کاهش یابی قرب دلار آورده میرساند، برای همین هر یک میزاج امروز در دایره اجرای عهدهداری مرحله‌ای قرار دارند. یعنی ما هر یک میزاج رو طبق درخواستش مرحله به مرحله درخواستش رو اجرا می‌نماییم. صرف نظر از فایده گرفتن، مسئولین از ترک بیش از 300,000 مشتری در دوام 5 ماه سال روان خبر دادند. در اول سال شماره میزاجان 335,000 نفر رو تشکیل میدادند. امروز این شماره به 26,000 آورده رساند. زیاده از 300,000 مشتری ما کاهش یافت. این معنی آن را ندارد که ما مردم یا که اهالی با ما کار کردن نمیخواهد. جونی که عین حال الان گفتگی من کم شدن، اینا الکی از بانک در عموما مبلغ خود را به تمام گرفتند. با بحران گرفتار شدن این بزرگترین بانک تاجیکستان هزارها تن از مشتریانش را نگران و سرگردان کرده است. پگای دیگه اول 200 تومان میگن، بعد 400 میگن، 400 بیشتر میکنن، با 200 تومان میچین. ای تاجیکستان همه تاجیکستان موندگی نه که چون میکنی هیچ کاری نمیشه دیگه. میخواد پولتون امانت یگان چیز دیگه نه، عمر دور من نمیمونم دیگه، عمر دور نمیمونم. همین نمیاد بار احمق شما آوردم موندم، ای کاری کردیم پشیمون شدیم که خرج نمیشه دیگه دیر شد. عمومی بانکمتا میبینیم گفت پول هست، گفت پول نیست. من امروز اومدیم 2 کارت داریم، سرسان و سرگردان. از سر تا حاضر آدم روزدار فقط برای پول کوی. تمام بانکمتا گشتیم پول نیست. کارشناسان میگن هرچند علامت‌های بهتر شدن وضع تاجیک صادرات بانک به نظر میرسد، اما حالا برای خوشبینی بر وقت است. دیگر سبب‌های صحت‌شوی این بانک در آن ظاهر می‌گردد که چگونه که ما می‌دانیم الکی خود بانک از جانب حکومت و بانک ملی دستگیری شد و اون مبلغی که 2 میلیارد 250 میلیون سومانی که به تاجیک صادرات بانک گویم گذارنده شد برای گویم تا یک اندازه عهده‌داری خود در نزد میزاجان گویم اجرا کرد. این کارشناس تاجیک تاکید میکند که روزانه تا 200 سومان پرداخت شدن مبلغ مشتریان و امکان خرج تا 500 سومان با استفاده از کارت های تاجیک صادرات بانک را هم میتوان تا جای همچون دلیل بهبود شدن وضع معنی داد کرد. مسئولین تاجیک صادرات بانک میگن طبق معلومات های اخیر کپیتال این بانک 47% سرمایه نظام بانکی تاجیکستان را تشکیل میدهد. همچنین بعد جدا شدن 2 میلیارد 250 میلیون سومانی مبلغ از جانب حکومت، شورای ناظران تاجیک صادرات بانک دیگر بار از حساب نمایندگان حکومت تاجیکستان تشکیل شده است.